سلام درود بینندگان گرامی، امروز 24 ینوری سال 2023 است و من در استودیو با شما هستم فیروز حید. اینک خبرهای مهمی تاجیکستان و جهان را پیگیری خواهیم کرد، با ما بمانید. بازداشت رئیس ناحیه رشت با اتهام رشوه‌خواری. تاجیکانی که شهروندی روسیه را دارند به وطنشان برگشتن نمیتوانند. همکاری طالبان با تاجیکستان. رئیس ناحیه رشت و رئیس دستگاه حکومت این ناحیه برای تقسیم غیرقانونی زمین و گرفتن رشوه از جانب ماموران آژانسی ضد فساد تاجیکستان بازداشت شدند. گفته می‌شود بازداشت مقیمی رحیمجان نبیزاده رئیس ناحیه رشت و خال محمد آرتیقف رئیس دستگاه این ناحیه روز 22 ینور در جای کارشان و در حضور شاهدان صورت گرفته است. یک منبع از آژانسی ضد فساد به رادیو آزادی خبر داده که شکایت رسید که رئیس ناحیه زمین فروخته در مرکز ناحیه چند جای را غیرقانونی به صاحبکاران داده است. دلیل تقسیم غیرقانونی زمین تصدیق شده بود، ولی رئیس را هنگام گرفتن بیش از 10,000 دلار بازداشت کردند. رشوه را رهبری دستگاه گرفته هنگام به رئیس ناحیه دادن دستگیر شده است. در همین حال اصلاح نه در استیناد به منابعش میگوید که این زمان مقیمی رحیمجان نبیزاده به سبب این که عضو مجلس ملی مجلس عالی تاجیکستان میباشد مقام دخل ناپذیری دارد و تنها بعد لغو وکالت و مسئولیت دخل ناپذیری و از طرف مجلس ملی چاره بازداشت علیه وی تطبیق خواهد شد. بنابراین قرار است در روزهای نزدیک جلسه فوری مجلس ملی برگزار شود. تا حال یگان نهاد دولتی خبر بازداشت رئیس ناحیه رشت و زیردستانش را تصدیق یا رد نکرده است. رحیمجان نبیزاده 61 ساله که از سال 2019 ریاست حکومت ناحیه رشت را به دوش دارد، در گذشته سردار اداره مالیه و معاون اول رئیس حکومت رشت بود. با وجود شکایت زیاد ساکنان بازداشت و به جوابگری کشیدن و حتی تنبیه رئیسان شهر و ناحیه های تاجیکستان کم صورت میگیرد. در اکثر حالت یگان رئیس هم اگر بازداشت شد، موضوع پرونده از فساد و رشوه به سوء استفاده از منصب تغییر مییابد یا پوره اتهامات بیکار کرده میشوند. تنها در سال 2020 بهرام عنایت‌زاده شهردار سابق کلاب، آن هم بعد از تنقید کردنش از بیگ صبور خدای رئیس جمهور، به اتهام فسادکاری بازداشت و به 12 سال زندان محکوم شد. ماموران آژانسی ضد فساد در تاجیکستان باشند بیشتر به بازداشت آموزگاران و پزشکان و کارمندان زینه‌های پایین وزارت و کمیته های دولتی مشغولند. بازدادگان کشورهای آسیای مرکزی که شهروندی روسیه را دارند اجازه بیرون شدن از این کشور را ندادند. در این باره بخش قرغیزی رادیو آزادی در استیناد به چند زاده تاجیکستان و قرغیزستان خبر داد. زادگان تاجیکستان و قرغیزستان که میخواستند از روسیه به وطن خود بروند، در مرز به آنها گفتند که برای وجود نامشان در رویخط موبیلیزاسیا تا 12 فورال اجازه ترک کشور را ندارند. گفته میشد مهاجران دارای شهروندی روسیه دعوتنامه برای رفتن به ارتش میگیرند و به کمیشریت‌های حربی برای صحبت دعوت نموده فهمانده میشوند که فرار از صف قواهای مسلح جزای سخت در پی دارد. این خبر در حال رسانه میشود که 13 ینوری سال جاری رئیس کمیته تفتیشات روسیه الکساندر باستیرکین گفته بود که خارجیان از جمله تاجیکانی که شهروندی این کشور شدند باید به جنگ روسیه به ضد اوکراین سفر برشوند. باستیرکین افزود تا 5 سال اخیر بیش از 500,000 نفر از تاجیکستان و قرغیزستان و ازبکستان شناسنامه روسیه گرفتند و عهده دارند که به صف ارتش جلب گردند. در بیشکک پایتخت قرغیزستان کارگران دارای شناسنامه‌های روسیه را علکی هشدار دادند که در شرایط موبیلیزاسیا نمیتوانند به آنها کمک کنند. روسیه با قرغیزستان به فرق از تاجیکستان سازشنامه درباره دو شهروندی ندارد. بر اساس قانون‌های این دو کشور هر کسی که در جنگ‌های خارجی شرکت میکنند به جوابگری جنایی کشیده میشوند. معلوم نیست که چی قدر زادگان آسیای مرکزی که شهروندی روسیه را دارند علکی به ارتش دعوت شدند و در جنگ اوکراین شرکت میکنند. اما از خبر و گزارش های آخر شماره آنها خیلی زیاد بوده، در این مدت چندین نفر کشته و حتی بی‌نام و نشان شدند.
در مناطق نزدیک سرحدی تاجیکستان با افغانستان همکاری های طالبان با مقامات کشور افزایش یافته است. امروز 23 ینوری سال 2023 ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان در صفحه تویتری اش درباره همکاری های دو جانبه امارت اسلامی افغانستان با مقامات تاجیکستان در ولایت مختار کوهستانی بدخشان تاجیکستان و ولایت بدخشان افغانستان خبر داد. به قول ذبیح الله مجاهد، تیم پزشکی و تجهیزات وزارت صحت عامه افغانستان از طریق تاجیکستان برای تشخیص و درمان بیماران در ولسوالی واخان بدخشان وارد آن منطقه شدند. در جمع این گروه که یک تیم خبرنگاران هم از تلویزیون ملی افغانستان آنها را همراهی کردند، به گفته خبرنگاران در این منطقه بیماری خروج کرده و به قول ساکنان در نتیجه آن 21 نفر هم جان خود را از دست داده است. تا زمان تهیه این خبر وزارت تندرستی و دیگر مقامات تاجیکستان از آن جمله کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان که مسئول حفظ سرحدات کشور است مثل پیشین درباره این همکاری های دو جانبه هیچ اطلاعی ندادند. پیش از این طالبان اعلان کرده بودند که مسئولین شرکت برشنای افغانستان قرارداد نوبتی را با شرکت برق تاجیک در خصوص خرید نیروی برق برای سال 2023 در ترکیه امضا کردند. از سوی دیگر طرف افغانستان تاجیکستان را به پایبند نبودن و بندهای این قرارداد بزرگ تجارتی متهم کرده، ساکنان ولایت تخار همسایه کشور هم ادعا دارند با فرق از گذشته شبها از جانب تاجیکستان نیروی برق خاموش کرده می شود. گفته می شود رفت آمد داد و گرفت های تجارتی و همکاری های بزرگ اقتصادی در حال بین تاجیکستان و امارت اسلامی افغانستان روز تا روز افزایش می یابد که تاجیکستان رسما طالبان را یک سازمان تروریستی می داند و هر نوع همکاری شهروندان با این گروه را جنایت دانسته تا کنون ده ها نفر را به این بهانه زندانی کرده است. اینجا رسیدیم به پایان خبرهای امروز. بینندگان عزیز میتوانید شرح مفصل و اخباری بیشتر را از سامانه و شبکه تلگرامی از دو تیوی پیگیری و مطالعه کنید. آبونه شدن در شبکه یوتیوب، اینستاگرام و تیک تاک از دو تیوی را نیز فراموش نسازید. خیر تا دیدار، خدا نگهدار.